به نام خدا. سلام، خسته نباشین. امیدوارم تا اینجای دوره براتون خوب بوده باشه. تو این جلسه قصد داریم تا با یکی از IDE ها که برای پایتون هست آشنا بشیم. کافیه سرچ کنید پایچارم، این طوری دانلودشون میزنیم. خب پروفشنال داره، کامیونیتی داره، ما اینو میخوایم. نسخه معمولیش، فایل رو سیو کن. 189 مگ. خب تا موقعی که دانلود بشه ببینیم ایدی چیه. میگه که IDE قبلا هم بحث کردیم یه محیط integrated چی میشه translate.google.com. خب شما مثل من هر جا موندین از گوگل استفاده کنید. یه محیط مجتمع شده، جمع شده، یک پارچه، مثلا چه میدونم مثل داشبورد ماشین، همه چی یه جایی مجتمع یه پارچه است. Integrated Development Environment، محیط یک پارچه توسعه مال برای برنامه‌نویسی هستش. خب ببینیم چی گفته راجع بهش. او مای گاد کلی توضیح داده، ولی خب من بخوام بهتون بگم مثلا داده اینجا کدها رو توی IDE ها راحت تر میشه توسعه داد، میشه کنترل نسخه کرد. دیدین دیگه نرم افزارها نسخه مثلا 2015 دارن، 2016 دارن. توی IDE ها کنترل نسخه راحت تر انجام میشه. نمیدونم کشف خطا راحت تر انجام میشه، باگ پیدا کردن، نمیدونم امکان اجرای خط به خط برنامه ها وجود داره دیگه. کدها خانه‌تر هستن، میشه رنگیشون کرد، نمیدونم میشه اون بخشی از کد رو که مطمئنیم درسته مینیمایز کنیم و این مدل کارها. مثال هاش هم خب شرکت قوی مثل نتبینز، اکلیپس، اینتلیج که الان اینه که ما استفاده کنیم مال اینتلیج، ویژوال استودیو که نسخه های جدیدش واقعا سنگین شده، نسخه های از IDE های مختلف هستن. خب دانلود ما تموم شده، میریم برای نصبش. و همونجور که دقت کردید نسخه پروفشنال و کامیونیتی داشت. خب پروفشنالش حرفه‌ایه و باید پول پرداخت بشه، هرچند که خب یه ماه احتمالا رایگان داره. خب 64 بیت هستم، اینم قبول کن، برو بعدی نصبش کن. خب و اینکه بگم حالا راجع به اینم سرچ کنید، بد نیست. گیت کنترل نسخه است، یه چیزیه، یه ابزاری که به شما کمک میکنه کدهاتون رو مرتب و منظم داشته باشید. یه آرشیو از کدهاتون. احتمالا برای شما پیش اومده که فایلتون رو فایل بررسی سیو میکنید، مثلا latest project، latest یه فاینال یک، فاینال دو. گیت کمک میکنه این به هم ریختگی
مرتب بشه. این هم یاد بگیرید بد نیست. خب اجراش کن. آره تموم. نصب شد. هیچی رو ایمپورت نکن. این فایل پایتون هم آیکونش عوض شد. قبولت دارم. سیاه یا سفید. این یکی رو من بیشتر دوست دارم چون چشمم کمتر اذیت میکنه. اینا رو میخوای برات نصب کنم؟ نه. پایچارم رو برام بیار بالا. خب create new project اسمشو میذاریم مثلا test create. خب محیط پایچارم داره آماده میشه که بیاد بالا. البته اینو بگم پایچارم رو برای سیستم عامل‌های مختلف هم داره. برای لینوکس، برای مک او اس. از هر سیستم عاملی استفاده میکنید میتونید متناسب با اون رو دانلود کنید. چون دفعه اولش هست یه خورده طول میکشه بیاد بالا. خب خوش اومدی. مرسی. کاری ندارم. ببینید این پروژه تست ماهه که فعلا هیچی نداره. راست کلیک کنیم یه فایل جدید، یه پایتون فایل میخوام مثلا A. اوکی. خب واسه من ایجاد شده. یه خورده سعی میکنم فونت رو بزرگتر کنم. احتمالا از توی ستینگ، از توی اینجا شاید. نه این اومد فقط فونت اینجا رو بزرگ کرد. این یه خورده کوچیکترش میکنم. ادیتور فونت. آها اینو 12 هست. اینو 16 هست. اپلای. اوکی. خب یه خورده بزرگتر مثلا می‌نویسم. ببینید پرینتو که می‌نویسم خودش میاره دیگه. شاید خیلی لازم نباشه که همه تابع ها رو حفظ کنیم. هرچند که توصیه بررسی حرفه‌ای اینه که این قابلیت رو خاموش کنیم تا واقعا یاد بگیریم و اگه یه روز یه جایی به یه سیستم خوردیم که همچین قابلیتی نداشت مشکلی نداشته باشه توی برنامه نویسی. به هر حال من پرینت رو می‌نویسم. ببینید اینا همه ویژگی IDE ها. رنگ رو عوض کرده. پرانتز باز میذارم خودش اتومات پرانتز بسته میذاره. راهنمایی میکنه که داخلش باید چی بنویسم. یه دونه کوتیشن میذارم. کوتیشن بسته رو خودش میذاره و اینجا میذارم هلو مثلا USB. میگم فایل A رو اجراش کن. با موفقیت اجرا میکنم. ابزارهای مختلفی برای دیباگ کردن و کشف خطا هم دارم که به موقعش اینا رو بررسی میکنم. خیلی خوب برای امروز بس. شاد باشید.